امروز قراره یاد بگیرید که با برنامه پیکسل یه لوگو اسمی این مدلی بسازید. با این روشی که توضیح دادم میتونید عکس‌های مختلفی بسازید که همه چیز به سلیقه خودتون بستگی داره. شما میتونید از طرح‌های مختلف دیگه‌ای هم به جای اون براشایی که توی کانال تلگرام گذاشتم استفاده کنید و عکس‌های جذابی بسازید. امیدوارم که از این آموزش لذت برده باشید.
لایک و کامنت رو فراموش نکنید. ویدیوی بعدی میبینمتون. موفق باشید.